باب سوم. الف بای فارسی. الف ب پ ت ث جیم ج ع خ دال زال ر ز ج سین شین صاد ضاد طی ضی عین غین ف قاف کاف گاف لام میم نون واو ه ی. تمرین: جمله خواهی زیر را مانند مثال تغییر دهید. عروسک در اتاق است. عروسکی در اتاق است. کارگر به کارخانه می رود. مادر به فرزندش غذا می دهد. دانش آموز از مدرسه برمی گردد. کارخانه تعطیل است. میز در سالن است. شعر: گرمای تهران. گرمای تهران خیلی زیاد است. شلاک گرما در دست باد است. من می گریزم بیرون از این شهر. می افتم آرام در پای یک نهر. خورشید را هم می بینم آنجا افتاده در آب از دست گرما. بعد پرسش های زیر جواب دهید. گرمای تهران چقدر است؟ شلاک گرما در دست چه کسی است؟ من به کجا می گریزم؟ من در کجا می افتم؟ خورشید در کجا افتاده است؟ جمله های زیر منفی کنید. شما 2 سال در چین زندگی کرده اید. دوستان من با هواپیما به شیراز رفتند. ما در پارک، این پارک است. ما در پارک گردش کردیم. بچه ها از سرما می لرزیدند. مادر خانه را مرتب کرده است. شعر: خواب من. باغبانی دیشب خواب من را دزدید. مثل گل از شاخه خواب من را اوچید. خواب من شیرین بود. خواب زیبایی بود. خواب من در باغی توی صحرایی بود. بودم آنجا در باغ پر از گل. می رسید از هر سو نغمه های بلبل. از درختی در باغ گل یاسی چیدم. ناگهان خود را من مثل بلبلی دیدم. هر طرف در آن باغ عطر گل می پیچید. مردی آمد ناگاه خواب من را دزدید. ناگهان در خوابم باغ گل شد چون دود. بوی گلها اما در اتاقم پر بود. شاعر: جعفر ابراهیمی. شاهد. Next slide. به توجه به شعر جای خالی جمله های زیر را پر کنید. باغبانی دیشب دشت من را دزدید. او خواب من را گل از شاخه چید. خواب من دشت بود. خواب من توی دشت بود. من در دشت بودم. شعر: کلاه من. کلاه من کلاه من کلاه گرد و ماه من. توی هوا کلکلی شد افتاد و یک کم گلی شد. پا شد و شد سوار باد. گوش به حرف من نداد. رفت و به جنگلی رسید. پرنده قشنگی دید. پرنده فکر لانه بود. توی نوکش ترانه بود. روی کلاه من پرید. گرفت و باز پر کشید. من دویدم دنبال او.
کلاه من شد مال او. کلاه من برنده شد، لانه آن پرنده شد. با توجه به شعر جای خالی جمله های زیر را پر کنید. کلاه من افتاد و کمی دشت شد. کلاه به حرف من دشت نداد. کلاه رفت و به دشت رسید. من دنبال پرنده دشت. کلاه من دشت پرنده شد. الگو: من دیده بودم، ما دیده بودیم، تو دیده بودی، شما دیده بودید، او دیده بود، آنها دیده بودند. توجه: دیده پلس بودم، دیده بودم. خورده و بودی، خورده بودی. رفته جمع بود یعنی رفته بود. همینطور شنیده بودیم، شنیده بودیم. آمده بودید، گفته بودند. با توجه به فعل داخل پرانتز یعنی بریکت جمله های زیر را مانند مثال کامل کنید. پرویز روزنامه هفته گذشته را خوانده بود. خواندن: ما یک هفته در مسجد دش. از ماندن پر کنید. این جمله را از مصدر ماندن پر کنید. تو به خانه ما دش یعنی از مصدر آمدن پر کنید این جمله را. جاله اینجا دش از نشستن پر کنید. ما از مدرسه دش از مصدر برگشتن این جمله را پر کنید. درس تاریخ: زنگ کلاس را زدند. کاوه و هم کلاس خواهش به کلاس رفتند. آنها درس تاریخ داشتند. دانش آموزان منظم نشستند. بعضی از آنها با یکدیگر صحبت می کردند. بعضی دیگر کتاب و دفترشان را روی میز می گذاشتند. چند لحظه گذشت. آقای صادقی دبیر تاریخ وارد کلاس شد. همه برای شروع درس آمده بودند. آقای صادقی گفت: امروز درس جدید تاریخ را می خوانیم. درس امروز درباره تاریخ ایران است. به طور کلی تاریخ ایران به دو دوره تقسیم می شود: تاریخ ایران قبل از اسلام و تاریخ ایران بعد از اسلام. سپس آقای صادقی درباره هر یک از این دو دوره توضیح داد. کاوه فهمید کشور و دولت ایران صدها سال پیش تشکیل شده است و ایران یکی از کشورهای باستانی جهان است. آقای صادقی نزدیک 2 ساعت درباره تاریخ ایران صحبت کرد. سرانجام زنگ تفریح را زدند. آقای صادقی حرف خواهش را قطع کرد و گفت: این بحث را هفته آینده ادامه می دهیم. دانش آموزان برخاستند و از کلاس بیرون رفتند. کاوه هم برخاست اما هنوز فکر می کرد ایران یکی از کشورهای باستانی جهان است. به سوال های زیر جواب بدهید. دانش آموزان چه درسی داشتند؟ دانش آموزان در کلاس چه کار می کردند؟ اسم دبیر تاریخ چه بود؟ موضوع درس تاریخ چه بود؟ تاریخ ایران به چند دوره تقسیم می شود؟ با استفاده از کلمات مناسب جای خالی جمله های زیر پر کنید. موضوع، درس، تاریخ، مهمی، تاریخ. آیا استاد شما خوب دش می دهد؟ شما دش بحث من رفت نفهمیده اید؟ زندانی کی از زندان دش. درس امروز درباره دش ایران است. من با شما کار دش دارم. جمله های زیر مرتب کنید. شیکی، جاله، پیراهن دیروز پوشیده بود. ساخته اند چند کلاغ روی لانه این درخت. لانه های می بینم من کلاغ ها را. احتیاج دارد پرویز به چند کارگر. سارا است دامن بلند. عدد 20 21 22 همینطور تا 29. 31 تا 39. 40 تا 49. 50 تا 59. 60 تا 69. 70 تا 79. 80 تا 89. 90 تا 99.
و صد. ساعت‌های را به حروف بنویسید. ساعت‌های زیرا به حروف بنویسید. यहाँ टाइम दिया गया है और उस टाइम को आपने फारसी में लिखना है. इस तरह हमारा तीसरा यूनिट भी मुकम्मल हुआ.